من از اینا نیستم که برم یا حق منو بدید. میگه حق و ولش، ادب فداش. خیلی حرف توشه. قبلا همین آقای حسین دوزخ که دوست خوب منه، خدای من شاهده، خدای خودش هم شاهده، قبلش این شعر رو نوشته بود حق و بگیر ادب فداش. کشوندم شعر گفتم داشت حق و بگیر ادب فداش لاشخوریه. ما مگه تو حق خودتو گرفتی تا حالا؟ این همه ساله داری رپ میکنی، مگه بیادبی کردی به کسی؟ بازم با عشق کار کردی. گفت درسته. گفتم پس حق و ولش، ادب فداش. اینجای شعرتو عوض کن. عوض کرد و این شد یکی از بیتایی که من عاشقشم، چون حق و طبیعت و خدا بالاخره بهت میرسونه چیزی که حق توه. این که تو سر اون سیریش بازی، حول بازی، بیادب بازی در بیاری، همیشه خیلی زشته.